همه ما شاید تجربه خروج از بدن رو در زمانی داشته باشیم، فقط چون نسبت به این موضوع آگاهی نداشتیم الان یادمون نیاد و یا فکر کنیم که خواب دیدیم. این اتفاق برای یکی از تجربه گرانی که امروز ما مهمونشون هستیم اتفاق افتاده. خانم رنجبر سالها پیش تجربه خروج از بدن خودشون رو داشتن و کم کم نسبت به این تجربه آگاهی پیدا میکنن و متوجه میشن که اصلا استعداد دارن در این زمینه. خانم رنجبر، ازتون میخوام هر آن چیزی که براتون اتفاق افتاده رو برای ما تعریف کنید و بگید تجربه خروج از بدن برای شما به چه صورت اتفاق افتاد. فقط قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام که حتما این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب. خانم رنجبر، ما در خدمتتون هستیم. عرض سلام خدمت آقای باقرزاده و مخاطبین محترم. من رنجبر هستم، متولد سال 1364 از شهرستان کرمان. تجربه‌ای که برای من اتفاق افتاد مربوط میشه به حدوداً 10 سال پیش، زمانی که طبق روال هر شب من خوابیده بودم. بعد به ناگاه وقتی که از جای خودم پا شدم، طوری پا شدم که انگار از جسم خودم بلند شدم و مثل یک ابر شناور اطراف خونه داشتم میگشتم و اینکه یادمه از کنار سقف خونمون هم من رد شدم و به ناگاه وارد به اصطلاح حیات خونمون شدم و زمانی که رفتم سمت درب خروجی تا در رو باز کنم و وارد کوچه‌شم، یک لحظه یک ترس به من غالب شد که من سرجام میخکوب شدم. اصلا اون موجودی که پشت سر من بود، چون احساس کردم یک نیروی ماورایی خیلی بزرگ پشت سر منه، به ناگاه انگار که فهمید من ترسیدم، یک دفعه به من گفت نترس، من مراقبتم. همون لحظه میخواستم منبع صدا رو پیدا کنم، ببینم اصلا این کی هست که اینجوری با من صحبت میکنه. پشت سر خودم رو که نگاه کردم، یک دفعه دیدم یک آقا، البته جنسیت ایشون رو من بعداً وقتی که صورت ایشون رو دیدم متوجه شدم که ایشون مرد هستن. یک شنل حدوداً بلند پوشیده بود. ایشون خودشون خیلی قد بلند بودن، قدشون اینقدر بلند بود که از پشت بام منزل ما هم بالاتر بود و شنلشون مشکی بود، بلند. کلاه شنل ایشون اینقدر بزرگ و پهن بود که من اصلا صورت ایشون رو نمیتونستم ببینم. خب به من گفت نترس، من مراقبتم. ولی خب من هنوز میترسیدم. خودم هم خوب میدونستم که دلیل این ترس من به خاطر هیبت یا شکل ظاهری ایشون نیست. دلیل ترس من صرفاً به خاطر قدرت ایشون بود که من با تمام وجودم احساسش میکردم. من متوجه بودم که فرکانس ایشون، انرژی ایشون از من خیلی خیلی بالاتر هست. به همین دلیل این ترس من همراه با یک لرزش در وجود من بود. بعد به ناگاه دیدم که به صورت غیر ارادی من دارم عقب گرد میرم، یعنی به سمت عقب میرم و خوب هم میدونستم که کار ایشون هست و میخواد منو یه جوری هدایت کنه که من وارد اتاق خواب خودم شم. از اونجایی که خب کنجکاو بودم که صورت ایشون رو من ببینم، زمانی که عقب گرد میکردم از کناره شنل ایشون تونستم نیمرخ ایشون رو من ببینم. ایشون صورت انسان مانند داشتن. البته اینم بگم که پوست صورت ایشون رنگ سفید داشت. من نمیگم نورانی بود، رنگ پوستشون سفید بود ولی یک حالت رنگ پریدگی داشت و جنس پوستشون، تنها مثالی که میتونم براش بزنم کاغذی طور بود و کلاً با جنس پوست ما انسان‌ها کاملاً متفاوت بود. ایشون چشای مشکی داشتن، بینی کشیده‌ای داشتن، لب و دهن هم داشتن، ولی زمانی که با من صحبت می‌کردن لب و دهنشون اصلاً تکون نمی‌خورد. موهاشون رو متوجه شدم، موهاشون نقره‌ای مایل به سفید بود
و ایشون به حالت آماده باش فقط روبرو رو نگاه میکردن، اصلا به من نگاه نمیکردن، مثل یک سرباز که حالت آماده باش به خودش گرفته باشه و فقط تنها و تنها وظیفه‌ش رو در نظر گرفته باشه، مأموریتش رو در نظر گرفته باشه. ایشون فقط روبرو رو نگاه میکردن و در همین لحظه به من گفتن که برو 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 و من همینطور رفتم تا وارد این جسمم شدم. خب من بیدار شدم و کنجکاویم گل کرد، گفتم که خب من برم روی حیاط رو نگاه کنم ببینم که چه خبره. روی حیاط رو نگاه کردم دیدم اصلا داخل حیاط هیچ کس نیست. خب توقع هم نداشتم ببینمش، خودم دیگه متوجه شده بودم که ماورایی هستن ایشون. از خیلیا سوال کردم، خیلیا گفتن که فرشته نگهبان هست. خب هر کسی که به اصطلاح نظری داشت، ولی خب خودم احساس میکنم چون ایشون به من گفتن که من مراقبتم، من همینجا ایستادم و مراقبتم، من خب گفتم این حتما فرشته نگهبانمه دیگه. بعدها من از یک نفر سوال کردم، ایشون گفتن که آیت الکرسی رو زیاد میخونی؟ گفتم کار هر روزمه، آره به دفعات میخونم آیت الکرسی رو. گفتن که آیت الکرسی فرشته نگهبان رو فعال میکنه. این تجربه اول من بود از دیدن فرشته نگهبانم. تجربه دیگه هم دارم که مربوط میشه به دوران کرونای من که من بسیار بیمار بودم و اونجایی که کار میکردم به من همه گفتن که تا درست حالت خوب نشده، تا خوب نشدی نیا سر کار. خب منم از این فرصت استفاده کردم و خونه استراحت کردم و زمانی که حالم به کل خوب شد و دیگه حتی میگم که ذره ای نشانه ای از درد یا بیماری در وجود من نبود که تصمیم گرفتم صبح روز بعدش من برم سر کار. این اتفاقی که دارم میگم شبش برای من افتاد. اینکه من خوابیده بودم، یک دفعه یک موجود منو بیدار کرد به حالت سراسیمه، به حالت آشفته، به حالت اینکه حالا نمیدونم عجله کجا رو داشت، شروع کرد منو تکون دادن، به من میگفت بلند شو بلند شو و من با همون حالت سراسیمگی و آشفتگی از خواب بیدار شدم و یک لحظه سمت راستم رو نگاه کردم چون این موجود سمت راست من بود و کاملا دیدمش. ایشون جنسیتش مؤنث بود، خانم بود و میگم که قیافش ها اصلا نتونستم درست ببینم، ولی یک لباس بلند داشت و کلا یه جوری آگاهی به من رسید که این خانم هست و تا دید که من دیدمش سریع یهو محو کرد خودشو. من خب ترسیدم، تا حالا خب ندیده بودم، ترسیدم، برام تعجب کرده بودم که اصلا این چی میتونه باشه و به منم گفت زمانی که داشت منو بیدار میکرد، منو تکون میداد، میگفت پاشو زود برو سجده، پاشو زود برو سجده، بگو لا اله الا الله، بگو الحمدلله. منم سریع روی همون تختم پیشونیمو گذاشتم روی تختم به حالت سجده و گفتم لا اله الا الله، الحمدلله، استغفرالله. و خب تعجب کرده بودم، خودم هم ترسیده بودم، خودم هم خیلی ترسیده بودم. بعد پا شدم، اطراف اتاقم قدم زدم، همش میخواستم خودم رو یه جوری آروم کنم، بگم چیزی نشده، اتفاق خاصی نیفتاده، امشبم مثل هر شبه، ولی مگه من میتونستم خودم آروم کنم؟ انگار که یک اتفاق خاص میخواست برای من بیفته و از کنترل من خارج بود. نگاه کردم رو ساعت، دیدم که یک نیم ساعتی مونده تا اذان صبح. گفتم خب دیگه میخوابم، ایشاله که چیزی نمیشه. من خوابیدم، یک دفعه دیدم یک سیال یا یک مایع داغ، کاملا داغ، از دوتا پای من، از سرانگشتای هر دو پای من ذره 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 شروع کرد اومد بالا و به یک باره می اومد بالا. یعنی مثلا از انگشتای پای من که شروع می شد می اومد تا ساق پای من و بقیه پاهای من سرد می شد. دوباره این مایع داغ، انگار فکر کنین دمای بدنتون داره میاد بالا، این حالت. و دوباره اومد تا زانوهای پای من، این مایع داغ اومد بالا و قسمت‌های پایین پای من کاملا سرد شد. دوباره تا یه حد و حدود دیگه اومد بالا و دوباره قسمت‌های پایین پای من سرد می‌شد. به هر حال
این تجربه باعث شد که خب خیلی بترسم. نمیدونستم چیه، نمیدونستم که چه اتفاقی داره برای من میفته، اصلا چه خبره. من مطمئنم خیلی این تجربه رو خب نداشتن. اگر هم براشون اتفاق بیفته چاری جز ایستادن و نظاره کردن ندارن، چون من نمیدونستم این چه اتفاقی، این چه فرایندیه داره برای بدن من اتفاق میفته. من تجربهش نکرده بودم و فقط نظاره‌گر بودم. بعد از مدتی دیدم که انگار منصرف بشه و دوباره از همون بالا دوباره تمام این دمای داغ، این مایع داغ، حالا اسمشو من گذاشتم یک مایع داغ، دوباره برگشت به بدن من. یعنی پاهام، انگشتای پاهام، اینا همه دوباره گرم شد و تعادل به بدن من بازگشت. نمیدونستم چیه. بعد چند روز بعد از یک خانم که این مسائل رو خب آگاهی زیادی داشتن و سوال کردم، ایشون گفتن که شما روحت داشته از بدنت خارج می شده، یعنی دیگه داشتی فوت می کردی. بعد خیلی ترسیدم، گفتم که خب پس خدا رحم کرد، چون که اگر قرار باشه انسان، خب من تو سلامتی کامل بودم، من بهبودی کامل پیدا کرده بودم، اصلا انتظار مرگ رو نداشتم. این که اینجوری روح بخواد از بدن آدم بیاد بیرون، حالا میگن که همینجور میاد از گلوی آدم، بعضی وقتا از دهن انسان، بعضی وقتا از قسمت سر میاد بیرون و انسان فوت میکنه. خداوند یه فرصت دوباره به من داد و من همیشه سر به سجده میذارم و از خداوند تشکر میکنم که اجازه داد من باز به زندگیم ادامه بدم و حالا اگر خطاهایی تو گذشته داشتم و جبران کنم، اگه توی به جا آوردن عباداتم کوتاهی کردم باز جبرانش کنم. و یه مسئله دیگر رو میخواستم بگم. آقای موزون توی یکی از برنامه هاشون یکی دوتا از تجربه کننده ها تجربه مشابه من داشتن و عنوان برنامه آقای موزون این هست که انواع خروج روح از کالبد. اگه توی گوگل سرچ کنید براتون بالا میاد. و ایشون گفتن که سیال یا مایعی داغ از پا حرکت میکنه و به سمت سر بالا میاد و همینطور که بالا میاد سرما و بی حرکتی در قسمت‌های پایین بدن به جا میذاره. پاها سرد میشه و این گرما همچنان بالاتر میاد. این گرما به جایی میرسه که به حلقوم میرسه و خروج نهایی از دهان یا سر اتفاق میفته و بیشترین آمار رو هم خروج تدریجی روح به خودش اختصاص میده و آمار کمتر خروج از قفسه سینه و پا هست. و ایشون دو نوع به اصطلاح خروج روح از بدن رو مثال زدن. گفتن یک خروج تدریجی و یک خروج یکباره، که خروج یکباره آمار کمتر رو به خودش اختصاص داده ولی خروج تدریجی آمار بیشتر رو به خودش اختصاص داده. و من وقتی که اینو شنیدم دیگه مطمئن شدم که من داشتم میمردم و خداوند یه فرصت دوباره به من داد. خیلی ممنونم، متشکرم، لطف کردید که تشریف آوردید و ما تونستیم از تجاربتون بهره کامل رو ببریم. تا انتشار یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.